مستند خون و شرارت، قتل‌ها و ترورهایی که نام ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه در آنها می‌درخشد. بر اساس داستانی حقیقی. قسمت نهم، دان راپوپورت، تاجر روس و منتقد کرملین که در واشنگتن دی سی به طرز مشکوکی جان باخت. شبی که واشنگتن به هم ریخت. در شب 14 اوت 2022 صدای آژیر آمبولانس سکوت یکی از محله‌های لوکس واشنگتن دی سی را شکست. جسد دان راپوپورت، تاجر روس و منتقد سرسخت ولادیمیر پوتین، در مقابل آپارتمان لوکسش پیدا شد. او از ارتفاع سقوط کرده بود و صحنه حادثه بیشتر شبیه یک فیلم جنایی بود تا مرگ یک تاجر معمولی. پلیس در ابتدا این حادثه را خودکشی اعلام کرد، اما جزئیاتی مانند وجود مقادیری پول نقد، یک گوشی همراه و عینک شکسته در کنار جسد داستانی پیچیده‌تر از آنچه به نظر می رسید رو روایت می کرد. دان راپوپورت، مردی با دو زندگی. دان راپوپورت در 22 مارس 1970 در لتونی شوروی که اکنون کشوری مستقل است به دنیا آمد. خانواده او در دهه 1980 به ایالات متحده مهاجرت کردند و دان در دنیای غرب رشد کرد. او پس از فارغ التحصیلی از دانشگاه تگزاس به دنیای مالی وارد شد و به عنوان یک تاجر موفق در مسکو شهرت یافت. در اوایل دهه 2000 راپوپورت به یکی از سرمایه‌گذاران کلیدی در مسکو تبدیل شد، اما این موفقیت دوام زیادی نداشت. او به سرعت با فساد گسترده و سیاست‌های اقتدارگرایانه کرملین مواجه شد و تصمیم گرفت روسیه را ترک کند. این تصمیم زندگی او را برای همیشه تغییر داد. منتقد سرسخت پوتین. دان راپوپورت پس از ترک روسیه به یکی از برجسته ترین منتقدان ولادیمیر پوتین تبدیل شد. او با سرمایه گذاری در رسانه ها و حمایت از مخالفان پوتین از جمله الکسی ناوالنی به کرملین پیام روشنی ارسال کرد: من نمی ترسم. راپوپورت در مصاحبه‌ای گفته بود: پوتین روسیه را گروگان گرفته است. مردم ما شایسته زندگی بهتری هستند. بازگشت به واشنگتن. پس از سالها زندگی در اروپا، راپوپورت تصمیم گرفت به ایالات متحده بازگردد و در واشنگتن دی سی ساکن شود. او در این شهر زندگی لوکسی داشت و به فعالیت‌های تجاری خود ادامه می‌داد، اما سایه تهدیدهای کرملین همچنان او را دنبال می‌کرد. مرگی مشکوک. در شب مرگ راپوپورت تنها بود. پلیس در گزارش اولیه اعلام کرد که او از آپارتمان خود به پایین پریده است، اما شواهد صحنه حادثه این فرضیه را زیر سوال برد. مقادیر زیاد پول نقد. پلیس مقادیری پول نقد در کنار جسد پیدا کرد که با فرضیه خودکشی همخوانی نداشت. عینک شکسته و تلفن همراه. این اشیا در موقعیت‌های عجیب قرار داشتند و نشان می‌دادند که ممکن است درگیری رخ داده باشد. عدم وجود یادداشت‌های خودکشی. معمولاً افرادی که قصد خودکشی دارند نامه یا پیامی از خود بر جای می‌گذارند، اما چنین مدرکی در آپارتمان او پیدا نشد. فرضیه‌های مرگ. مرگ دان راپوپورت موجی از گمان زنی‌ها را به همراه داشته. خودکشی. پلیس در گزارش اولیه خود این حادثه را خودکشی اعلام کرد، اما دوستان و نزدیکان راپوپورت این ادعا را رد کردند و گفتند که او هیچ نشانی از افسردگی نداشته. برخی معتقد بودند که مرگ او بخشی از تلاش‌های کرملین برای حذف منتقدان است و برخی دلایل اقتصادی به دلایل معاملات مالی پیچیده و ارتباطات گسترده‌اش ممکن می‌دانستند که این قتل و حادثه انگیزه‌های اقتصادی در آن داشته باشد. ارتباط با الگوی مرگ‌های مشکوک. مرگ دان راپوپورت یکی دیگر از موارد مرگ‌های مشکوک در میان مخالفان کرملین و اولیگارش‌های روس بود. در سالهای اخیر ده‌ها نفر از این چهره‌ها به شکلی مرموز جان باختند. الکساندر پرپلینچی، تاجر روس که در بریتانیا با ماده‌ای ناشناخته مسموم شد. بوریس برزوفسکی، اولیگارش روس که در خانه‌اش در بریتانیا به دار آویخته شد. نیکولای گلوشکوف،
دوست نزدیک برزوفسکی که جسدش با علائم خفگی پیدا شد. واکنش‌ها و پیامدها. مرگ دن راپوپورت بار دیگر توجه‌ها را به خطراتی که مخالفان پوتین با آن روبرو هستند جلب کرد. همسر او در بیانیه‌ای گفت: دن مردی شجاع و مهربان بود. ما هرگز باور نمی‌کنیم که او دست به خودکشی زده باشد. رسانه‌های غربی این حادثه را به عنوان یکی از موارد حذف مخالفان کرملین تفسیر کردند. کارشناسان امنیتی نیز هشدار دادند که این الگوی مرگ‌های مشکوک نشان دهنده افزایش فشارهای سیاسی در روسیه است. نقل قولی از دن راپوپورت: پوتین نمی‌تواند همه چیز را با زور کنترل کند. مردم در نهایت بیدار خواهند شد. همسر راپوپورت: این حادثه هرچه باشد خودکشی نیست.